میدونستی اگه آدما همدیگر رو بغل نکنن میمیرن؟ تحقیقات ثابت کرده اگر انسان در معرض بغل و نوازش قرار نگیره از بین میره. پژوهشگران توی یه آزمایش علمی 2 نوزاد رو در یک شرایط کاملا یکسان قرار دادن. به یکیشون فقط غذا دادن و ازش فاصله گرفتن، به یکی دیگه در کنار غذا دادن بغلش کردن و نوازش بهش دادن. در کمال تعجب نوزادی که بغل دریافت نکرده بود مرد. یک انسان نرمال برای بقا به 4 بغل در روز نیاز داره، برای محافظت به 8 بغل و برای رشد به 12 بغل نیاز داره. حالا نه اینکه هر کی از راه رسید بغلش کنی ها، نه، ولی همیشه با آغوش باز کنار عزیزانتون باشید.